امروز میخوایم نحوه دوخت این تیشرت آستین بلند رو برای پاپتمون یاد بگیریم. اول از همه باید یه الگو متناسب با سایز بدن پاپتمون داشته باشیم. بهترین متریال برای لباس پاپت جورابه. بسته به این که میخواید لباسش چطور باشه، میتونید جوراب مد نظرتون رو تهیه کنید. بهتره که طول الگو روی طول جوراب باشه و عرض الگو روی عرض جوراب. الگومون رو با چسب کاغذی به جوراب میچسبونیم تا لیز نخوره و بعد طرحش رو روی جوراب میکشیم. قبل از بریدن جورابمون هم حتما دو طرفش رو با سوزن ثابت میکنیم و بعد میبریم. به همین ترتیب بقیه الگومون رو روی جوراب میکشیم و میبریم. از اونجایی که جنس جوراب کشبافته و بعد از برش به راحتی ریش ریش میشه، بهتره که از لای چسب حریر برای قسمت‌های برش خوردش استفاده کنیم. به این ترتیب که بعد از کشیدن الگو روی لای چسب و بریدنش، وسطش رو هم میبریم و به اندازه حدوداً نیم سانت براش کناره میذاریم. حالا این کناره‌ای که مونده رو توسط اتوی داغ به کناره‌های برش خورده پارچه جورابیمون میچسبونیم تا دیگه ریش ریش نشن. به همین ترتیب همه تکه‌های لباس رو بهشون لای چسب میزنیم. من میخوام به لباس کاراکترم طرح بدم. بنابراین قبل از اینکه تکه‌های لباس رو به هم وصل کنم، اونها رو رنگ میکنم. میتونیم با استفاده از رنگ پارچه لباس کاراکترمون رو رنگ کنیم. فقط باید دقت کنیم. طرحی که میکشیم خیلی نباید بزرگ باشه. هر اندازه‌ای که در دنیای واقعی وجود داره، در دنیای پاپت ها تقسیم بر 6 میشه. صبر میکنیم تا رنگ ها خشک بشن و بعد اونها رو از روی سطح جدا میکنیم. بعد از اینکه رنگ کردن پارچمون تموم شد و اونها خشک شدن، حالا وقتشه که تیکه های بریده شده رو به هم وصل کنیم. اول از همه یکی از شانه ها رو به هم میدوزیم. بعد از اینکه یک سمت شانه دوخته شد، حالا یقه لباسمون رو اتو میزنیم و بعد به قسمت یقه لباس میدوزیم. بعد از هر تیکه‌ای که میدوزیم بهتر درزها رو خوب اتو بزنیم. حالا سمت دیگه شانه رو هم میدوزیم و در ادامش هم دو طرف یقه رو به هم وصل میکنیم. حالا وقت وصل کردن آستین هاست. وسط آستینمون رو با تا زدن پیدا میکنیم و علامت میزنیم.
و بعد وسط آستین رو به قسمت دوخته شده شانه وصل می‌کنیم و اون رو به دور تا دور حلقه آستین می‌دوزیم. بعد قسمت پایین آستین رو تا میزنیم و پس‌دوزی می‌کنیم. به همین ترتیب آستین بعدی رو هم می‌دوزیم. حالا دو سمت آستین و در ادامش هم دو سمت لباس رو به هم می‌دوزیم. قسمت پایین لباس رو کمی تو می‌ذاریم و پس‌دوزی می‌کنیم. در آخر هم کامل همه درزهای لباس رو اتو می‌زنیم. حالا وقتشه که لباسمون رو تن پاپتمون کنیم. سر و دست‌هاشو جدا می‌کنیم. دو تا دست‌هاشو کامل میاریم بالا. لباس رو بدون عجله خیلی آروم تن پاپتمون می‌کنیم.
پایین لباسش رو وقتی پس‌دوزی کنیم این شکلی میشه. اگر دوستش نداشتیم میتونیم با استفاده از قسمت کشبافت بالای جوراب پایین لباسش رو اینجوری کشبافت کنیم. حتی میتونیم پایین آستین‌هاش رو هم کشبافت بزنیم. اینم از نحوه دوخت تیشرت آستین بلند برای پاپتمون. ممنونم که ویدیو رو تماشا کردید. لایک و کامنت یادتون نره. فعلا خدا نگهدار.